پیامبر میفرماید با چنین کفاری که دشمنی خودشون را، فتنه انگیزی خودشون را ادامه میدهند بجنگ. و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه، با اینها بجنگ حتی که فتنه باقی نماند. تفسیر فتنه چیه؟ این خیلی مهم هست. بعضی میگن شرک نباشد. ببینید ما جهادمون برای این نیست که ما کفر را از بین ببریم به این معنی که مردم را بالاجبار مسلمان بکنیم. این تفسیر درستی نیست. کفر باقی نماند، شرک باقی نماند، نه خیر. جهاد برای از بین رفتن کفر نیست. کفر را باید با تبلیغ، با توجیه، با منطق باید از بین برد. با جنگ نمیشه که دل کسی را، اعتقاد کسی را، باور کسی را برگردانیم. لا اکراه فی الدین از یک طرف ما داریم، یعنی کسی را بالاجبار نمیتونیم که مسلمان بکنیم. 4 صورت شما خواندید برایش هست. یا اینکه مسلمان بشه، یکی از اون صورت ها. یک صورت دیگه تسلیم بشه، جزیه بده. یک صورت دیگه اینه که با ما قرارداد داشته باشه، صلح بکنیم، تعرض نکنه، شیطنت نکنه، فساد نکنه. پس جهاد برای اینکه کفار بالاجبار مسلمان بشند نیست. بنابراین فتنه را ما چی تفسیر میکنیم؟ غلبه شرک، غلبه کفر. چون اگر شرک و کفر و اهل شرک و اهل کفر در غلبه باشند، اونها بر مسلمان ها تند میرن، مسلمان ها را اجازه فعالیت نمیدن، مسلمان ها نمیتونن تبلیغ بکنن. مسلمان یکی از وظایفشون تبلیغ دین هست، باید این را بکنن. مسلمان نمیتونه تبلیغ دین بکنه، مسلمان نمیتونه نمازش را بخواند، مسلمان نمیتونه به احکام خدای عزوجل عمل بکنه وقتی که غلبه کفر باشد. خیلی جاها هست که کفار در اکثریت هستند، نمیذارند زنهای مسلمان نمیذارند که حجاب داشته باشند. میگه اگر میخوای دانشگاه ما بیای باید سرلخت بیای. جوانها را نمیذارند که به نمازخانه ها برند، میگویند که فلان سن نماز ممنوع هست، چون اینجا افراط میشه، اینجا تندروی میشه. بالاخره اونا قوانین خودشون را، اسلام قوانین خودش را داره. پس تا زمانی که غلبه شرک است، یعنی اونها چیکار میکنن؟ اینها دارن ظلم میکنن، اونها تعدی میکنن، فساد میکنن، بجنگید با اونها. اما زمانی که اونها آمدند صلح کردند، مگر رسول الله صلی الله علیه وسلم با خود مشرکین پیمان نبستند؟ اون زمان جهاد بود، ولی وقتی پیمان بستند اونها شرک داشتند، کفر داشتند، به خاطر شرک محض با اونها نجنگیدند. یهودی ها به رسالت رسول الله انکار کردند، کفر کردند، ولی با همه رسول الله معاهده بست. پس کفر طرف سبب جهاد نمیشه. زمانی جهاد لازم میشه که او به فساد روی بیاورد، او بیاد فتنه انگیزی بکنه، مثل قبایل سگانه یهود که فتنه شروع کردن. رسول الله بعد از این که پیمانها را اونها شکستند، رسول الله با اونها جهاد کرد. پس جهاد تا زمانی هست که غلبه شرک باشد، اونها حرف خودشون را داشته باشد. اما وقتی که غلبه مال اسلام باشد، اسلام دین عدل است، حقوق اونها را هم رعایت میکنه. اونها را نمیگه بیایید مسلمان بشید، اونها را میگه در عبادت خانه هایتون عبادت بکنید، شرارت نکنید، فساد نکنید. حتی تحفظ اونها بر ما مسلمانان است، حفظ اونها. بنابراین معنای آیه هست و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه. فتنه یعنی غلبه شرک نباشه. و یکون الدین کله لله. دین یعنی غلبه دین برای خدا، دین خدا باشد. ببین غلبه دین خدا با جنگ نمیشه. نمونهش را بنده خدمت شما عرض کردم. تا زمانی که جنگ ها بود و درگیری ها بود، تا حدیبیه لشکر مسلمانان چند نفر بود؟ 1400 نفر. اما بعد از اینکه صلح شد، این 1400 نفر در ظرف 19 سال، 13 سال زندگی مکی، 6 سال زندگی مدنی، 19 سال، چون که حالت جنگی هست، چند نفر مسلمان هستند که می جنگند غیر از زنان و بچه ها؟ 1400 نفر هستند. اما بعد از اینکه صلح شد، تبلیغ، عرض کنم که نشست و برخاست، داد و ستد، معاملات
وقتی که دیدن محاسن دین را، محاسن اسلام را، در فتح مکه چند نفر رفتن؟ 2 سال بعد، سال 6 صلح حدیبیه، سال 8 فتح مکه، چون پیمان را شکستند رسول الله رفت به سمت مکه. چند نفر بودند؟ عرض کنم که 10,000 نفر. 10,000 نفر در ظرف 2 سال. بعد 2 سال بعد حجت الوداع شد. رسول الله صلی الله علیه وسلم آخرین خطبه را در حجت الوداع گفتند. این زمان جمعیت مسلمانان چقدر بود؟ بیش از 100,000 نفر. 2 سال دیگه. پس با جنگ دین غلبه پیدا نمی کند. با چی دین غلبه پیدا می کند؟ با تبلیغ، با اخلاق، با ارتباط داشتن، با نشست و برخاست. پس الله عزوجل می فرماید غلبه برای دین خدا باشد. فان انتهوا، اگر باز آمدند، فان الله بما یعملون بصیر، خداوند به اون چی که اونها عمل میکنند بیناست. اما اگر باز نیامدند، پشت دادند، به تمرد و سرکشی ادامه دادند، و ان تولوا، اگر پشت دادند، فاعلموا ان الله مولاکم، شما مسلمانان یقین کنی، باور کنی خداوند حامی شماست، مولای شماست، به معنی حامی شماست، شما را حمایت میکنه. ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر، غیر از خدا مولا و ولی ندارید، یعنی حامی ندارید، یار و یاور ندارید. نعم المولا و نعم النصیر، چه مولای خوب و زیبایی هست، بهترین مولاست، بهترین حامی هست، بهترین پشتیبان هست و بهترین یاور هست، نصرت کننده هست.